بسم الله الرحمن الرحیم. من معتقدم که در جهان امروز با یک وضعیت پارادوکسیکال روبرو هستیم. از یک سو شاهد جنگ‌ها، خشونت‌ها، ترورها، انفجارها، درگیری‌ها، اشغال‌ها و دربدری‌ها و در یک کلمه ناامنی برای انسان در شرق و غرب عالم هستیم. از سوی دیگر می‌بینیم که وجدان بشری امروز بیش از گذشته به صلح و آرامش گرایش پیدا کرده است. اگر یک روز لایبنیتس، فیلسوف بزرگ اروپایی، طرح صلح میان اقوام مسیحی رو که در اوائل قرن 18 عرضه شد اون را مسخره می کرد و می گفت این طرح صلح مرا به یاد نوشته‌ای بر سر در گورستان می اندازد، دیری نپایید که فیلسوف بزرگ آلمانی کانت این تر رو برگرفت و آن را سرلوحه آثار خود قرار داد و گفت نه تنها صلح از جهت اخلاقی و عقلی الزام آور است، بلکه به لحاظ تجربی نیز تحقق پذیر است. این نشانه استکمال تاریخ بشری و حرکت آن به سوی صلح و آرامش است. اما وجه تراژیک هستی انسان این است که از تاریخ باید با تجربه بیاموزد. امروز آگاهی ما از تاریخ بیش از گذشته است، ولی تاریخ را باید با تجربه آموخت. اگر میشد بی واسطه درد و عشق و تجربه از تاریخ آموخت، تنها این آیه کتاب مقدس در کتاب اشعیای نبی باب 2:4 همه ما را کفایت می‌کرد. و این آیه این است که او در میان اقوام داوری خواهد کرد و اقوام بسیاری را سرزنش خواهد کرد. ایشان شمشیرهای خود را برای خیش و نیزه های خود را برای اره خواهند شکست و قومی بر قوم دیگر شمشیر نخواهد کشید و جنگ نخواهد بود. من معتقدم که ادیان الهی نیز به صلح فرا می‌خوانند. در دین ما اسلام کلامی که در مواجهه با دیگران استعمال می‌کنیم سلام است. سلام هم به معنی صلح است و هم به معنی درود. و خداوند بهشت جاودان را دارالسلام نامیده است و خانه صلح نامیده است و بشریت را دعوت به خانه صلح کرده است که باید بر روی همین زمین مستقر بشود. امروز علارغم همه خشونت‌ها، جنگ‌ها و ترورها، ما فکر می‌کنیم که وجدان بشر بیشتر و بهتر آماده پذیرش صلح است. باید جنگ طلبان و خشونت گرایان را، به خصوص آنان که از دین و ارزش‌های انسانی برای توجیه خشونت سوء استفاده می‌کنند، اونها را منزوی کرد و میدان را از آنها گرفت و اجازه داد که آنچه وجدان بشری می‌خواهد، یعنی صلح و همزیستی، مستقر بشود. باید عدالت و آزادی را پا
پایه رابطه در درون ملت‌ها و در میان ملت‌ها در عرصه بین‌المللی قرار داد و به خصوص از آموزش‌های ادیان بزرگ که به صلح و محبت فرا می‌خوانند در این زمینه استفاده کرد. امیدوارم که تلاشی که در این اجلاس انجام شد و بیانیه‌ای که صادر خواهد شد کمک بکند به همه ما برای نزدیکی به همدیگر، برای رسیدن به صلح و برای محو کردن یا لااقل تقلیل خشونت و جنگ و ترور در دنیای امروز. متشکرم.